یه زمانی برای خودشون برویایی داشتن. از خاندانای ساسانی بودن و به قول خودشون از نسل منوچهر و فریدون پیشدادی. اما زمان گذشت و با حمله اعراب به ایران و فتح پارس آواره و بیابونگرد شدن و همه چیزشون از دست دادن. همه چیزشون جز امید. حالا حدود 4 قرن گذشته و حضور اعراب به واسطه سلسله های ایرانی دیگه مثل آل بویه و صفاریان و زیاریان کمتر شد و وقت برگشتن به قدرته. این قسمت راجع به یکی از سلسله های محلی ایران یعنی ملوک شبانکاره هستش. من امیر هستم و به پادکست TVS خوش اومدید. درود خدمت همه مخاطبای تاریخ و پادکست TVS. امروز میخوام راجع به یکی از سلسله هایی صحبت کنم که تقریبا نمیشه بهشون گفت پادشاهی داشتن یا قلمرو زیادی داشتن. یه چیزی تو مایه های حکومت های محلی کوچیک توی شمال کشورمون مثل باوندیان و پادوسبانیان بودن که بعداً براتون این حکومت ها رو هم توضیح میدم. یعنی قلمرو بسیار کوچیکی داشتن و زیاد قدرتمند نبودن، ولی مدت زیادی یعنی حدود 250 سال بر سر قدرت بودن. راستی اگه دوستایی هستن که ویدیوهای منو دنبال میکنن و به تاریخ علاقه‌مندن، من واقعا ازشون معذرت خواهی میکنم که اینقدر دیر به دیر ویدیو میذارم و فکر کنم آخرین ویدیوم برای 4 ماه پیش هستش. از این به بعد سعی میکنم که فعالیتمو بیشتر کنم. خیلی حرف زدم دیگه، بریم سراغ ملوک شبانکاره. اول بذارید جواب سوال اصلی این ویدیو رو بدم. شبانکاره ها پارس بودن یا کرد؟ منبع من برای این ویدیو مقاله کردهای فارس و زمینه‌های شکلگیری سلسله ملوک شبانکاره از جناب دکتر علی رضاییان هستش. اونطور که من فهمیدم در زمان صدر اسلام و قبل از اون یعنی زمان ساسانیان، واژه کرد مثل امروز به یک گروه نژادی خاص که امروزه میان کشورهای ایران و ترکیه و عراق و سوریه زندگی میکنن اطلاق نمی شده، بلکه مفهومی فراتر از یک نژاد خاص داشته و شامل تمامی اقوام صحراگرد و چادرنشین ایران، اعم از گیلها، دیلمیها، لکها و لرها و همچنین صحراگردای استان فارس می شده. پس فهمیدیم در زمان ساسانیان کلن به چادرنشین ها کرد می گفتن. برای مثال میتونیم به نامه اردوان پنجم اشکانی به اردشیر پاپکان مؤسس سلسله ساسانیان اشاره کنیم که تو اون نامه اردوان اردشیر رو یک کرد پرورش یافته در چادر کردان خطاب میکنه که این کار به قصد تحقیر اردشیر بوده. کردان فارس صحرانشینای استان فارس بودند که از قبل از اسلام به همین شیوه زندگی میکردن و دارای قبایل مختلف و زیادی بودند که سلسله ملوک شبانکاره از اتحاد تعدادی از این قبایل با هم دیگه شکل گرفته بود. البته که هر کدوم از این طایفه ها ریشه و پیشینه متفاوتی با هم داشتن و یکی نبودن و مهمترین و اصلی ترین طایفه اونها یعنی اسماعیلیان تنها گروهی بودن که از نسل پادشاهان ساسانی بودن و یعنی با دربار ارتباط داشتن و تا قبل از حمله اعراب بیابانگرد نبودن و بعدها به کردهای فارس پیوستن. از این کردهای فارس تو تاریخ صدر اسلام به عنوان نیروهای دفاعی و شورشی علیه سپاه اعراب زیاد یاد شده. توی حمله اعراب به شهرهای اهواز، فسا و دارابگرد همینها بودن که توی سپاه مردم ایران جنگیدن و کشته شدن. در طول حکومت‌های اموی و عباسی بر ایران هم آروم ننشستن و مثل بقیه اقوام ایران دست به شورش می‌زدن که تقریباً همیشه سرکوب می‌شدن و شکست می‌خوردن. پس متوجه شدیم تا اینجا که این کردهای شبانکاره در اصل فارس هستن و به خاطر چادرنشینیشون به اونها کرد میگفتن و همین الان هم شهر شبانکاره وجود داره که مردم اونجا فارس هستن. راستی اگه به تاریخ مخصوصا تاریخ ایران علاقه دارید و با ویدیو و شخص راوی هم حال کردید، میتونید از گزینه‌های لایک و سابسکرایب هم استفاده کنید و افتخار بدید و عضو کانال خودتون بشید. کامنت هم حتما بذارید که همشونو میخونم و قطعا جواب هم میدم. البته اگر که دوست داشتید. دیگه پرحرفی نمی کنم، بریم سراغ ادامه ویدیو. به گفته استخری مورخ ایرانی، کردهای فارس حدود 500,000 چادر جمعیت داشتند و دارای 100 قبیله مختلف بودند.
و ایشون شروع میکنه و 30 تا از قبیله های مهم رو نام میبره، اما هیچ اسمی از شبانکارها نمیاره. داستان چیه؟ پس شبانکارها کیا هستن که حتی اسمی ازشون نیست؟ احتمالاً اولین بار در اواخر حکومت آل بویه بوده که اتحاد و تشکیلاتی به نام گروه شبانکار پدید اومد و توی کتاب فارسنامه ابن بلخی که قدیمی ترین منبعی هستش که توش از شبانکارها نام برده شده، یعنی حدود سال 510 هجری قمری، اینجوری میگه که به روزگار قدیم شبانکاره را در پارس ذکری نبود که ایشان قومی بودند که پیشه ایشان شبانی و هیزم کشی و مزدوری بود و به اواخر روزگار دیلم چون فضلویه فراخواست ایشان را شوکتی پدید آمد و به روزگار زیادت گشت تا همگان سپاهی و سلاحدر و اکتاخار شدند. میگه که در زمان قدیم توی ایالت پارس نامی از این شبانکاره ها نبوده و کار این طوایف گله‌داری و هیزم کشی بوده و زمانی که فضلویه از اونها درخواست کمک میکنه و فرا میخوندشون، آروم آروم سلاح دستشون میگیرن و مردان سپاهی و جنگی میشن و قدرتمند میشن. پس فهمیدیم نقطه قدرتگیریشون زمان فضلویه بوده. حالا این فضلویه کی هستش؟ فضلویه بسیار فرد مهمی هستش. همین فرد هستش که مؤسس حکومت شبانکارها هستش و بعدها حکومت‌های محلی اتابکان لر بزرگ و کوچیک هم از نواده ها و نسل همین آقای فضلویه هستن. اتابکان لر بزرگ و کوچیک هم جزو حکومت‌های محلی هستند که بعد از نابودی حکومت ایلخانان تو ایران و تا زمان حمله تیمور لنگ به ایران بر نواحی لرستان و ایلام و خوزستان امروزی حکومت می‌کردند و حتی در حمله تیمور لنگ به ایران نیروهای قوی بودن و نبردهای سختی بین اونها و تیمور لنگ شکل گرفت که تیمور از اونها به بزرگی یاد میکنه و اعتراف میکنه که واقعا از شجاعت اونها ترسیده بوده. البته که من دیگه سراغ این سلسله های محلی کوچیک نمیرم، اگه دوست داشتید خودتون راجبشون تحقیق کنید. خب از بحث دور نشیم. فضلویه کی بود؟ در زمان حکومت آخرین حاکم بویی استان فارس که فردی بود به نام ابو منصور فولادستون، فضلویه رئیس طایفه رامانیان که بعداً یکی از 5 قبیله تشکیل دهنده کردای شبانکاره میشن بودش. در اون زمان آل بویه در ضعیفترین حالت خودش بود و چیزی تا سقوطش باقی نمونده بود. تو همین احوال بود که فضلویه با لیاقتی که از خودش نشون داده بود به خدمت صاحب عادل وزیر ابو منصور فولادستون، آخرین حاکم بویی که گفتم، در اومده بود. اما بعد از مدتی فولادستون وزیرش صاحب عادل رو میکشه و فضلویه هم که شاهد این اتفاق بود با متحد کردن 5 تا از قبیله های کردی تشکلی رو به نام شبانکاره ایجاد میکنه و علیه فولادستون قیام میکنه و اون رو میکشه و به سراسر ایالت فارس مسلط میشه و از سال 448 هجری قمری تا سال 464 هجری قمری، یعنی حدود 15 سال، کنترل کل استان فارس رو به دست خودش میگیره. ولی خب این دوران طلایی ادامه پیدا نمیکنه و با ورود سلجوقیان به ایران استقلال فضلویه هم از دست میره و اون به عنوان یکی از امیرای زیردست سلطان آلپارسلان سلجوقی در استان فارس حکومت میکرده که نهایتاً علیه سلجوقیان شورش میکنه و وزیر توانمند سلجوقی یعنی خواجه نظام الملک معروف خودش شخصاً به فضلویه حمله میکنه و قلعه اون رو فتح میکنه و اسیرش میکنه. در مورد سرنوشت قهرمان داستان ما فضلویه هم 2 عقیده هستش. بعضیا میگن کشته شد و بعضی دیگه هم میگن بخشیده شد و تبعید شد. در هر صورت بعد از فضلویه حدود 30-40 سالی این قبایل نمیتونن دوباره با هم متحد بشن و پراکنده میشن تا اوایل قرن 6 که دوباره با هم متحد میشن. اما این بار به رهبری خاندان اسماعیلیان، نه خاندان رامانیان که خاندان فضلویه بودش. راستی بذارید 5 طایفه ملوک شبانکاره رو از زبون مورخ ایرانی ابن بلخی براتون معرفی کنم. اولین و مهمترین طایفه اسماعیلیان هستن. این طایفه تنها طایفه با اصل و نسبی بودن که نژاد اونها از خاندان ساسانیان بودش و
به قول خودشون از نواده های منوچهر و فریدون پیشدادی هستند. اما در زمان حمله اعراب به ایران و بعد از تسخیر پارس به دست سپاه اعراب آواره بیابونا شدن و به بقیه کردای ایالت پارس اضافه شدن. گروه دوم رامانیان هستند که فضلویه داستان ما هم از همین قبیله بودش و کارشون شبانی و گله‌داری و مزدوری بود. گروه سوم کرزوبیان هستند که اونها هم مثل رامانیان چوپان و گله‌دار بودن و رهبرشون محمد ابن مما از یارای نزدیک فضلویه بودش. گروه چهارم مسعودیان بودند که به قول ابن بلخی قومی مجهولند و بی اصل و ایشان را فضلویه برکشید و رهبر ایشان امیروی مسعود با لیاقتی که از خودش در فتح فیروزآباد نشون داد یکی از یارهای اصلی فضلویه شد. و در آخر گروه پنجم شکانیان هستند که گروهی کوهنشین بودن و از ابتدا به شغل شریف راهزنی و دزدی کلا مشغول بودن. پس 5 تا طایفه شدش: اسماعیلیان، رامانیان، کرزوبیان، مسعودیان و شکانیان. این طایفه فقط 5 طایفه از 100 طایفه کردهای استان فارس بودن. فکرشو بکنید اگر فضلویه یا دیگران موفق می شدن که این 100 طایفه رو متحد کنن، چه نیرو و ارتش عظیمی می شد و کی بود که بتونه جلوی اونا رو بگیره. همیشه اتحاد عامل موفقیت و تفرقه عامل شکست بوده، اما کو گوش شنوا و چشم بینا که از تاریخ درس بگیره. یعنی دقیقاً همون کاری که چنگیزخان مغول کرد، کسی که صدها طایفه مغولی مختلف رو با همدیگه متحد کرد و از اونها قدرت بسیار عظیمی تشکیل داد. کسایی که تا همون چند سال پیشش اصلا نمیتونستن با هم متحد بشن و دائما با همدیگه در حال جنگیدن بودن و وضعیت زندگی خیلی بدی داشتن، اما به لطف چنگیزخان با همدیگه متحد شدن و تقریبا تونستن نصف جهان اون روزگار رو فتح کنن. در هر صورت در اوایل قرن 5 هجری باز همین 5 طایفه به دست فردی به نام نظام الدین حسن از طایفه اسماعیلیان با هم متحد شدن و حدود 250 سال به صورت جسته و گریخته و گاهی مستقل و گاهی مطیع بر بخش‌های از استان فارس و کرمان حکومت کردند، تا اینکه در زمان بعد از نابودی ایلخانان مغول در ایران و رقابت بین حکومت‌های ملک الطوایفی، شبانکاره ها هم مثل حکومت آل اینجو به دست حکومت نوپا و قدرتمند مظفریان یا آل مظفر از بین رفتن و برگ‌های دیگه‌ای از تاریخ این سرزمین رو رقم زدن. قسمت بعدی پادکست TVS هم راجع به همین سلسله مظفریان هستش که یه سلسله بسیار خفن هستش که من تعجب میکنم که چرا توی کتاب‌های تاریخی ما اسمی ازش نیومده و از این سلسله ملوک شبانکاره خیلی خیلی سرتر هستش. امیدوارم که اون ویدیو رو هم نگاه کنید چون واقعا به نظر من جالبه. امیدوارم اگر که تا اینجای کار همراه من بودید که واقعا دمتون گرمه، لذت برده باشید یا حداقل چیزی به معلوماتتون اضافه شده باشه، یا دیگه حداقل اگه اسمی از این سلسله به گوشتون نخورده بود که به احتمال زیاد نخورده بود، تونسته باشم اونا رو به خوبی به شما معرفی کنم و اگه دوست داشتید خودتون راجع به اونا بیشتر تحقیق کنید. اگه با کار من حال کردید و خوشتون اومد، لایک و کامنت هم فراموشتون نشه. مراقب خانواده‌تون باشید. دیگه ارزی نیست. خدا نگهدارتون.